بازی بچی کنی باز آمد از دیگه جای. او بوگ او بوگ او کنی او بوگ. خوش باشی. از کجا فهمیدی که کچل است؟ ندیدی در فرق سرش برو نگاه که کچل است کنی را. فالو بک بدی دوست عزیز. میبخشی من کسی رو فالو بک نمیتونم بلاکش کو کردمش. از من فقط کردن از ویتا آدم های کنی را. گاو میشه واره چاق شدی. آره چون که پول کس مادرت میخورم. مادرت بی جای کم کس بته پولش بر من بته که من خود گاومش جور کنم. او کس هوایی داده بیره که داده میره و باز پولش بر من روان میکنم. منم که میخورم نام خدا که هیچ پرسان نکن. پول مفت کی نخواهیده؟ کس دادن از مادر تو خوردنش از من. نوش جانم نوش جانم. مادرت بگو کم بته. بچه ها اینطوری قیل اینجور کدم پایین تنیش تلایی بالایش سفید. ایره با بیرون یکان دفعه که میرم تابستان است با خودم میبرم کار بگیرم دیگه. اینجا میذاریم فعلا در بالکن. اگر نفته مشکل که نشکنه بیازه. اگر اینمی سفیده که خودش شیشه داشت شکست دینمی لام مذب. برو بچی کسی تو هم برو در پشت کارت. بشگه تخم شفتالو جور کو میایم. چی؟ بشک یک شفتالو. طعم شفتالو از کجا کنم؟ تو شفتالو های در روانی که من جور کنم. آی خدایا یه دکه بشینم ده. شفتالو از کجا کنیم؟ بلاک کتوبه کردمش بابا. چقدر اینا رو بلاک کنی؟ این ذات از اینا کم شدنی نیست به قرآن. سلام خوش آمدی. خب بیادب هستم به خدا مجبور میکنم مرم بیادب میکنم. اگه نیم به من چی کار دارن بکنم؟ هی ده وقتا چطور سویدنی ها نوشته میکنن به زبان سویدنی. خوب کردی هر چی روان کردن بلاک کرده برو. آره چطوری شکیبا نیما که دلگیر باشی. نمینم که دلگیر باشی. نفهمیدم. علیکم سلام. چطوری؟ گفته سلام نداده. خوبم. خوب نفهمیدم چی گفتی. به کدوم زبان نوشته کردی من نمیفهمم. خب کنی با زدن هایت خوشم میآید خار. تشکر جگر. راستی